با سلام. در خصوص مشکل عدم استارت انجین اسکایل، عمدتاً مشکلی که ممکنه پیش بیاد تو این قطعات ممکنه باشه: استارتینگ والو، گیر کردن پیستون و ساق سوپاپ داخل سیت، استارتینگ اسلاید والو، گیر کردن سیت تو محل خودش، و همچنین مستر والو، استارتینگ مستر والو، گیر کردن پیستون تو این قسمت. حالا این قطعات رو روی موتور نشونتون میدم ببینیم مشکل ممکن از کجا باشه.